بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعه بإحسان رضي الله عنهم وأرضاهم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان گرامی و هموطنان عزیز و ارجمند، درسی پنجم از شرح کتاب اصول سیگانه و این پیام ما را به دیگران رسانید تا از پاداش نیک بهره مند شوید و درس عقیده را گوش دهید. این درس عقیده است و عقیده اساس دین است. کسی عقیده خود را مستحکم کرد در این زمان فتنه ها، عقیده را خوب آموخت، از خود کرد، پس به خواست الله هیچ کس او را به هر عقیده های خراب کشیدن نمیتواند. برای همین خیلی که در درس گذشته گفته بودیم، مؤلف کتاب میگوید که الله را یک و یگانه عبادت کنید و دین را برای او خالص پاک سازید از همه شرک و کفر و شک و شبهه ها. و خیلی دلیل آورد از سوره زاریات 56 آیه: و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، و من نآفریدم انسیان و جنیان را مگر برای عبادت. گفت معنای عبادت این چی است؟ این ای یوحدون، ای توحید. پس امروز درباره توحید سخن میزنیم. توحید، شارح کتاب شیخ محمد ابن صالح العثیمین میگوید که بدان میگد عبادت دو نمود میشود: عبادتی کونی، یعنی که چیزی به همین هستی هست، در کون کائنات. میگوید و چی است؟ میگوید فروتنی، سرخمی برای امر الله. امر الله هم کونی میشود هم شرعی میشود. فرمان الله فرمان میتید کونیش، این در بر میگیرد، همه خلق در بر میگیرد. امر فرمان الله وقتی فرمان کونی میگیم، این معنا دارد که یگان مخلوق در همین هستی در وجود از اون سرکشی کردن نمیتواند و از همون فرمان یا که امر بیرون برآمدن نمیتواند. برای چی؟ برای که وقتی الله امر کونی کی کرد، اون امر کونی خواهی نخواهی و چی میشود؟ و اجرا میشود. خیلی که الله عز و جل میفرماید: ان كل من في السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. سوره مریم 93 آیه. الله چی میگه؟ تمامی کسانی که در آسمان ها و زمین هستند بنده خداوند مهربان، ای فرمان برداری الله می باشند و بنده الله هستند. کسی که در آسمان و زمین است بنده الله است، فرق ندارد مسلمان است یا کافر است. فرمانی کونی گفتیم این در بر میگیرد هم کافر هم مسلمان. فرمانی کونی این چی است؟ مثلا بیماری خواهی نخواهی به تو می آید، مرگ خواهی نخواهی به تو می آید. چیز کونی هست و رخ دادنی است، خواهی یا نخواهی. گفتیم که هر یک کس برای الله در امر کونیش بنده است و فاجر است یا که نکو است، همش بنده است. دوم عبادتی گفتیم شرعی، این فروتنی سرخمی برای امر الله که شرعی هست، امرهای شرعی. این خاص برای کی است؟ این خاص برای کی؟ برای کسی که الله را اطاعت میکند و پیروی میکند آن چیزی که بر رسولان فرو فرستاده است. الله پیروی هموند، بنده های مؤمن هستند، مسلمان. چقدر که الله عز و جل میگوید: و عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا. سوره فرقان 63 آیه. الله میگوید بندگان خوبی الله رحمان کسانی اند که آرام و بی یگان غرور و تکبر روی زمین راه میروند و خاکساری در حرکات آنها و حتی در راه رفتن آنان آشکار است. خلاصه درباره توحید گفتیم. توحید در لغت میگه مصدر است. مصدری چی؟ در وحد یوحد. وحد معنای یگانه دانستن، یکتا و یگانه در زبان عربی. یک چیز یگانه دانستن و این چیز توحید تحقیق نمیشود مگر به چی؟ یک چیز میگن نفی و دیگرش میگن اثبات. یک چیز نفی میکنی، بعد نفی کردن بعد چیز دیگر اثبات میکنی برای او. همه معبودات نفی میکنی، برای الله عز و جل عبادت اثبات میکنی. خلاصه خیلی کلمه شهادت بگیم. در اصطلاح مؤلف کتاب چی میگه؟ میگه توحید این چی است؟ این افراد الله بالعباده. توحید معنا دارد در اصطلاح یکتا و یگانه دانستن الله برای عبادت یا که برای پرستش، تنها او را پرستیدن. خیلی که میگوید الله یکتا بپرست، به او چیزی را شریک نورز، نه پیغمبری فرستاده و نه فرشته مقرب و نه رئیس و نه پادشاه را و نه اگان کسی از خلق را، ولی او را تنها بپرست. پرستیدن الله به یک محبت و به یک بزرگ شماری، یعنی هم پرستیدن الله، یعنی خلاص که تو مجبوری الله پرستی، یعنی که تو باید دوست نمیداری و نه که میپرستی ویا، نه پرستیدن که تو الله هم میپرستی و به یک محبتی بی اندازه
و یک بزرگ شماری و بزرگ دانستنش، همچون با رغبت و همچون با بیم و ترس. یعنی عبادت پیوستگی دارد به محبت و به بزرگ شماریدن و به بیم و رغبت. باز یعنی که مؤلف کتاب توحید شاملتر معرفی میکند، میگوید که هو افراد الله سبحانه و تعالی بما یختص به، یعنی که تنها دانستن الله سبحانه و تعالی به آن چیزی که برای او خاص است. چی برای الله خاص است؟ حاضر شرح میتیم. برای همین ما همون میگه توحید سه نمود میشود. کمینش توحید الربوبیه، یگانه دانستن الله تعالی در چی؟ در آفرینشش که تنها او آفریده است، یگان آفریدگار غیر الله نیست. و در چیش؟ و در پادشاهیش، یگان پادشاه، یگان مالک، یگان دارنده غیر الله نیست. دارنده همه چیز، پادشاهی همه چیز تنها او است. و در چی؟ و در تدبیر. در این سه چیز و غیر این سه چیز ما باید الله یگانه یکتا پرستیم، یکتا دانیم کی؟ و در تدبیر، در اداره کردن همین کون کی اداره میکند؟ برای کون خالقی است که همین کون اداره میکند، همین هستی را، کائنات کی اداره میکند؟ الله. برای همین در گفتیم در چی؟ در آفرینش، در دارایی و پادشاهی و در چی؟ اداره کردن. خیلی که الله عز و جل میفرماید الله خالق کل شیء، سوره زمر 62 آیه. الله آفریدگاری همه چیز است، همه چیز در بر میگیرد. شیء اینجا نکره است، همه چیز در بر میگیرد، چیز نباشد. باز الله عز و جل میگه که هل من خالق غیر الله یرزقکم من السماء والارض لا اله الا هو، سوره فاطر 3 آیه. خیلی که الله عز و جل میفرماید آیا جز الله آفریننده وجود دارد که شما را از آسمان و زمین روزی برساند؟ جز او معبودی بر حق نیست. باز الله عز و جل میفرماید که تبارک الذی بیده الملک و هو علی کل شیء قدیر. بزرگوار و دارای برکت بسیار آن کسی که فرمان روایی جهانی هستی از آن اوست و او بر هر چیز کاملا قادر و توانا است. سوره تبارک 1 آیت. باز الله عز و جل میفرماید الا له الخلق والامر تبارک الله رب العالمین، سوره اعراف 54 آیت. الله میگوید که آگاه باشید که آفرینش و تدبیر جهان برای او و به فرمان او است. پربرکت و زوال ناپذیر است الله که پروردگار جهانیان است. دویم نمودی از توحید این توحید الوهیه یا که الهیه و معناش همین است که تنها و یکتا دانستن و پرستیدن الله و با او کسی را برابر نپرستیدن در عبادت و به کسی به عبادت نزدیک نشدن. خیلی که انسان به عبادت به الله نزدیک می شود، تنها او را پرستیدن و غیر او دیگر کس را پرستیدن این شرک و کفر است. سیم توحید الاسماء و الصفات، توحید ای یگانه دانستن الله در نامهایش و صفتهایش و شریک نورزیدن در نامها و صفتهایش. ای یکتا و یگانه دانستن الله متعال به آنچه که خود را نامگذاری کرده است، یکتا دانستنش و خود را وصف داده است در کتابش. به همون وصف ها ما باید کسی دیگر را وصف ندهیم، کسی دیگر را نامگذاری نکنیم، یا که به زبان رسولش صلی الله علیه و سلم چه که الله برای خود اثبات کرده است در کتابش و چه که رسولش اثبات کرده است برای او و نفی کردن، دور ساختن آن نامهایی که آن صفتهایی که الله برای خودش نفی کرده است و رسولش برای او نفی کرده است. به یگان تحریف ای به یگان تغییر دادن نام و به یگان تعطیل و به یگان بیکار کردن نام. خیلی که نام آمده است همون خیل اون نام ما باید اثبات برای الله اثباتش کنیم و به یگان چگونگی نگوییم که این نام چگونه است و نه تمثیل و نه همتا دانستن کسی را به الله. و توحید الوهیت ای توحید عبادت دیگر نامش اون توحیدی است که مشرکان در همین توحید الوهیت گمراه شدند و شرک ورزیدند به الله. برای همین پیغمبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم به آنها بجنگید و خون آنها را حلال شمارید و مال آنها را و زمین آنها را و دیار آنها را و آنها را چی گرفت؟ همچون کنیز، همچون غلام. برای بیشتری که مردم گمراه میشوند در توحید الوهیت یا که الهیت یا که توحید عبادت است، به الله شریک میورزند در توحید الوهیتش که تنها برای اوست، او است معبودی بر حق شایسته عبادت در همه چیز، در دعا، در بیم و ترس، در امیدواری، در توکل، در اخلاص، همه چیز برای
اوست. خیلی که الله عز و جل میفرماید ولقد بعثنا فی کل امه رسولا ان اعبدوا الله، سوره نحل آیت 29. و براستی ما در میان هر امتی پیغمبر را برانگیختیم تا به مردم بگوید که الله را یکتا بپرستید. پس عبادت درست نمی شود مگر که برای الله عز و جل. و کسی که غیر الله کسی را پرستید، غیر الله کسی را خواند، دعا کرد، به کسی توکل کرد، به حکم غیر الله حکم کرد، پس او چی است؟ او مشرک کافر است. هر چنده که اگر اقرار کند به توحید ربوبیت و توحید اسما و صفات، توحید نام ها و صفات ها، مثلا اگر فرض کردیم که مرد اقرار کامل میکند به چی؟ به توحید ربوبیت و توحید نام ها و صفات های الله، ولی او پیش قبر می رود، صاحب قبر را عبادت میکند، میپرستد، از او میخواند، برای او نظر میکند، به نظر کردن به او میخواد نزدیک شود به اون اولیاء کسی است، این مشرک است، کافر است، در آتش است. خیلی که الله عز و جل میفرماید انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه و مأواه النار و ما للظالمین من انصار. سوره مائده آیت 72. هر آینه کسی که به الله شرک میورزد الله برای او بهشت را حرام کرده است و جایگاه او دوزخ است، آتش است، و برای ستمگاران روز قیامت یاوری نیست. برای همین توحید عموما بزرگترین چیزی است که الله ما را به او امر کرده است و این اصل از اصل دین است که دین به همین توحید برپا می شود، همه دین. برای همین پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم اولین دعوتی که در مکه بود فقط به توحید دعوت میکرد، به یگانگی الله دعوت میکرد و کسی را که شریک معاذ به یمن راه کرد و کسی را که میفرستاد به هر دولتی، به هر شهری که میفرستاد میگفت که یکمین به چی دعوت کن؟ به توحید دعوت کن. باز مؤلف کتاب میفرماید و بزرگترین چیزی که الله و رسولش مردم را منع میکرد، نهی میکردن، این چی است؟ این شرک است. مؤلف میگوید که شرک چی است؟ ای خواندنی، دعا کردن، پرستیدنی کسی دیگر را همراه الله، این شرک است. خیلی که مؤلف کتاب میگوید دلیل قوله تعالی و دلیل قول الله عز و جل واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، سوره نساء 36 آیت. الله را بپرستید و به الله چیزی را شرک نورزید. برای همین بزرگترین چیزی که الله از اون نهی کرده است این چی است؟ شرک است. این بزرگترین حقی است از حقهای الله بر بندگانش که او را بپرستند. باز خیلی که الله عز و جل میفرماید ان الشرک لظلم عظیم، سوره لقمان 13 آیت. الله عز و جل میگه که هر آینه شرک این ظلمی بزرگی است، ستمی است، ظلمی است. شرک الله ظلم میگه. الله عز و جل بعد در سوره نساء میگه که و من یشرک بالله فقد افترى اثما عظیما، و هر کسی برای الله همتای شریک قرار دهد گناه بزرگی مرتکب شده است. و باز الله عز و جل میفرماید که و من یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا، سوره نساء. الله میگوید که یقینا و هر کسی که به الله شریک ورزد یقینا به گمراهی بسیار دوری دچار شده است. ها بسیار هستند، همیناش بسنده است. باز پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم میفرماید که وقتی میپرسنش کدام گناه از هم بزرگتر است، میگه که ای بزرگترین از گناهان که تو برای الله همتای قرار دهی که او تو را آفریده است، بزرگترین گناه است. و خیلی که علیه الصلاه و السلام در حدیث امام مسلم از جابر روایت میشود الله میفرماید کسی روز قیامت به الله پیش الله می رود و به او شرک ورزیده است پس او وارد دوزخ می شود. و باز پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم می فرماید که و کسی که وفات میکند و در حال حیاتش وی از غیر الله کسی را می خواند، دعا می کرد یا که عبادت می کرد یا که برای او نظر می کرد پس او وارد دوزخ می شود. حدیث در بخاری است. پس شارح کتاب باز می فرماید که شرک دو نمود می شود، شرک اکبر و شرک اصغر. نمود یکم شرک اکبر. شرک اکبر میگه یعنی شرک اکبر اون شرکی است که انسان به واقع شدن در همون شرک از دین خارج می شود. شرک اصغر معنا دارد هر یک عملی قولی باشد یا که فعلی باشد. پیغمبر او را چی در شریعت به وصف شرک نامگذاری کرده است ولی از دین خارج نمی شود. برای همین انسان باید در حذر باشد از شرک، هم شرکی بزرگ و هم شرکی خرد و کوچک. خیلی الله عز و جل میگوید ان الله لا یغفر ان یشرک به، الله عز و جل نمی بخشد آن کسی که به الله شرک می‌ورزد. بعد مؤلف کتاب می‌فرماید که فان قیل لك ما الاصول الثلاث، پس مؤلف میگوید که هنگامی که برایت گفته شد ما الاصول الثلاث التي يجب على الانسان معرفتها، چیست همون اصل‌های سگانه که برای انسان واجب است دانستن او، پس بگو شناختن بنده پروردگارش را. خلاصه کلمه اصول
جمع اصل می شود. اصل ها اصل معناش چیست؟ اصل آن چیزی است که در بالای او دیگر چیز بنا می شود. مثل میگیم که اصلی دیوار چی است؟ اصلی دیوار ما میگیم که اساسش است پایه یا که ته کرسی، همونی که اساس گذاری کردن از پایان. مثلا میگیم که درخت، اصلی درخت چی است؟ اصل درخت ریشه هاش است. خالق الله عز وجل میگه الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمه طیبه كشجره طیبه اصلها ثابت وفرعها في السماء. سوره ابراهیم 24 آیه. خالق الله عز وجل میگه آیا ندانستی که الله چگونه مثل زده است کلمه پاک، ای کلمه شهادت را که اعتقاد واقعی به توحید است، کلمه توحید را مثال زده است، مانند درختی، به مانند درختش کرده است، به مانند درختی که ریشه اش استوار و پابرجا در زمین، ریشه اش و چی و شاخش در آسمان است. همین خیلی دیگر مثال زده است. کلمه شهادت مثل درختی پاکی که اصلش میگه ثابت است در زمین و شاخه هاش در آسمان. همین اصل سگانه ای که هست اشارات کرده است که همین اصل کدام هایند، همون سه اصل همون در قبر از انسان پرسیده می شوند. یکمش کیست پروردگارت، دویمش دین تو چیست، سوم آن پیغمبری که برای تو فرستاده شد کی است. برای همین مؤلف کتاب به یک صیغه، به یک طریقه سوالی آورده است همین سه مسئله را، که این سه مسئله برای چی؟ برای که بسیار مهم هستند، که این سه مسئله در قبر میپرسن. وقتی انسان دفن کردن ملائکه ها میبیاد میپرسنش دین تو چیست، پروردگار تو کیست، دین تو چیست، پیغمبری تو کیست. انسانی که مسلمان است تو چی پاسخ دادن میتونه دین من میگه اسلام، پیامبری من میگه محمد، پروردگاری من الله. منافق و کافر و چی است ها میگه گفتن نمیتوند، میگه لا ادری نمیدونم، شنیدم مردم خیلی میگویند گفتم. برای همین شناختن الله یعنی با سبب هایی میشود. سبب ها، یکی از همون سبب ها چی است؟ نظر کردن، تفکر کردن، اندیشه کردن در مخلوقات الله عز وجل، که به انسان به چی میبرد؟ اما اندیشه کردن و تفکر کردن به چی؟ به شناختن الله بزرگوار میبرد. خالق الله عز وجل میفرماید اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء. سوره اعراف آیت 185. الله میگوید که آیا در ملکوت آسمان ها و زمین و هر چی الله آفریده با دقت نمی‌نگرند تا ببینند آفرینشی همه آنها هدفدار است و بیهوده نیست. برای همین الله عز و جل ما را امر می‌کند که تدبر کنیم، بنگریم در مخلوقاتش چه که آفریده است، که یکی از سبب‌های چی؟ شناختن الله است. سبب دیگر شناختن الله بنده الله را این نظر کردن در آیات‌های شرعی. آیات‌های شرعی ای قرآن وحی از جانب الله که آمده است بر رسولانش علیه الصلاة و السلام. و انسان اگر بنگرد و انسان اگر که در سخنان پیغمبر و سخنان الله وقتی که نظر میکند میبیند که همه بهبودی و برتریت و افضلیت و همه منفعت برای انسان در دنیا و روز قیامتش برپا کردن همین قرآن و سنت. یعنی قرآن و سنت همه وقت به فایده انسان است، به بهبودی انسان است، هم در دنیا هم روز قیامت. برای همین الله عز و جل وقتی که میگه افلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. سوره نساء 82 آیت. آیا در قرآن نمی اندیشند، تفکر نمی کنند، در حالی که اگر از سوی غیر الله باشد یقینا اختلاف بسیاری در آن میافتند. برای همین یکی از نظرهای دیگر این نظرها در آیاتهای شرعی نظر کردن است. و معرفت اصل دویمش این چی است؟ این شناختن دینش و چی الله ما را عهده‌دار کرده است که ما به همین دینش عمل کنیم. و آن چه که دینش در بر میگیرد از حکمت و از رحمت و مهربانی و از بهبودی و از آبادی برای خلقش است و دوری جستن از آن چه که بیهوده است و ضرر می آورد برای مردم. و دین اسلام کسی که در حقیقت اندیشه کند و از پهلو و از جهت قرآن و سنت نگرد میداند که دین حق است و این دین برپا شده است برای چی؟ برای بهبودی خلق. همین دین اسلام که برای از قرآن سنت است، این برای بهبودی و آبادی خلق الله فرستاده است. یعنی الله همین دین برای ما فرستاده است، برای بهبودی ما، برای آبادی ما. و ما حال حاضره مسلمانان را مقایسه نکنیم که در چه حالی از مسلمانان هستند، نگویم که اسلام همین است. نه، ما باید مقایسه چرا کنیم؟ اسلام با وقتی که صحابگان بودند و تابعینان بودند، تابعینان بودند. نه که به حاضر وقت مقایسه کردن این خیلی ظلم است اسلام. برای چی؟ برای که مسلمانان خیلی در دین زیاده روی کردند، خیلی سستی کردند، خیلی مرتکب گناهایی
بزرگ شدن، خیلی از اسلام دور شدن، اسلام ترک کردن. برای همین ما مقایسه کردن نمیتونیم. اسلام حاضر حالی که ما هستیم. برای همین دین اسلام این هم نکو است، هم نکو کننده، هم اصلاح کننده برای هر زمان و هر مکان. انسانی که اگر بد اسلام چنگ زند، در دین اسلام هم بهبودی برای او است، او هم بهبودی برای امتش است، هم بهبودی برای زندگیشو، هم بهبودی برای روز قیامتش است. برای که اسلام از همه چیزی پلیدی من میکند، باز میدارد انسان و به هر یک نیکی انسان دعوت میکند، به اخلاق نیک دعوت میکند، به کمک و یاری و به دیگر چیزها دعوت میکند. از ظلم، از ستم، اخلاق بد، از کشتن و ظلم کردن و اینا انسان من میکند. این به بهبودی کیست؟ به بهبودی مسلمانان است، به بهبودی مردم است. شناختنی سیم اصل شناختن انسان پیغمبر شه. به چی میشه و شناختن انسان پیغمبر شه؟ به خواندن سیرت و حیات پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم و چی گونه عبادت میکرد، چی گونه اخلاق داشت، چی گونه دعوت میکرد، چی گونه جهاد میکرد در راه الله. برای همین برای هر یک انسان واجب است که اگر پیغمبرش را خواهد بشناسد، پس باید درباره پیغمبرش بخواند، مطالعه کند، سیرت او را، حیات او را، با صحابگان چه خیل بود، در خانهش چه خیل بود، همه روش و رفتاری که پیغمبر داشت او را باید بخواند، فهمد و او را پیروی کند. این است شناختن پیغمبرش محمد صلی الله علیه و سلم و او را پیروی کند، سنت او را زنده کند. خلاصه درس دوام دارد و از دعای که خود ما را فراموش نکنید. و درس آینده درباره کلمه رب ای پروردگار سخن می‌زنیم. منتظر شوید، گوش کنید، درس را بهره برید و دعای نیک کنید.